حالا که 16 پرو مکس هم معرفی شد، امروز اومدیم یه مقایسه خیلی خفن داشته باشیم توی تمامی بخشا بین دوتا پرچمدار سامسونگ و اپل. بزن بریم ببینیم اندروید میبره یا iOS. سلام با الفاتکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. اگه جدید هستید تو کانال مثل همیشه گزینه سابسکرایب رو بزنید، این ویدیو رو لایک بکنید و شما هم نظرتون رو واسمون بنویسید که به نظرتون آیفون میبره یا سامسونگ. بزن بریم سراغ صفحه نمایش. قبل از اینکه بریم سراغ صفحه نمایش، تک به تک هر چیزی و یه قسمتشو من میگم، یه قسمتشو امیر میگه و اینجا مقایسه میکنیم که آقا آیفونه برده یا سامسونگه. اولین چیز صفحه نمایش داینامیک آمولد 2X سامسونگه که با رزولوشن 1440 در 3121 که اون طرف اپل یه صفحه نمایش سوپر رتینای XDR OLED داره با رزولوشن صفحه 1320 در 2868 که جنس صفحه نمایش‌ها توی نوع خودشون یکیه، اما رزولوشن صفحه سامسونگ S24 اولترا بالاتره. یه امتیاز همین الان پیش خودتون توی گوشه ذهنتون داشته باشین برای سامسونگ. فعلا یکی این صفحه نمایش 6 و 8 اینچی که 88.5% از صفحه جلو رو LCD گرفته با تراکم پیکسلی 505 PPI. اما اینور ما یه صفحه نمایش یه مقدار بزرگتر 6 و 9 اینچی رو داریم که 120 هرتزه اما PPIش پایینتر، یعنی تراکم پیکسلی پایینتری داره. اونور 505 بود، اینور 460 فکر میکنم. و اینور تازه حاشیه صفحه کمتری هم داریم که 91.4 صفحه جلو رو LCD تشکیل داده که استفاده خیلی جذابتری رو میتونید از گوشی داشته باشید. یه امتیاز برای حاشیه صفحه برای اپل، یه امتیازم برای تراکم پیکسل اون و فعلا 2-1. بریم سراغ محافظ این صفحه نمایشای درجه 1 و بی‌نظیر که سامسونگ S24 اولترا که البته بماند که اگه اشتباه نکنم طرفای بهمن S25 رو ما شاهد هستیم و معرفی میشه و اون وقته که دیگه باید مقایسه خفن رو توی آلفاتک داشته باشیم که ببینیم آقا کدومشون حرفی برای گفتن دارن. و اینجا محافظ صفحه سامسونگ کورنین گوریلا گلسه که از اون طرف اپل اگر اشتباه نکنم سرامیکه. محافظت شده از صفحه روش، اما خب پشتش اومده شیشه کرده. این سرامیکی که روی صفحه استفاده کرده یه جورایی شما رو بی‌نیاز میکنه از گلس زدن روی گوشی، مگر اینکه دیگه شما خیلی حساس باشی و دوست داشته باشی گلس باشه. اما پشتی که استفاده کرد همونطور که گفتم همون کورنینگ گلسه که مثل جنس صفحه S24 اولترا. توی این بخش امتیازشون برابر، واقعا اونقدر نمیتونیم گیر بدیم به این، اما یه مقدار سرامیک بهتره. پس 2-2. میخوایم بریم امیر سراغ یه بخشی که جدیدن آیفون با تیتانیوم کردنش و اون جنسی که فلزه و در عین حال سبکه و یه حس خیلی خوبی به شما میده. اگر دقت کرده باشین بچه‌ها سری 14 با 15 وزنشون خیلی اختلاف دارن و قشنگ متوجه میشی که چقدر سری 15 سبکتره و دقیقا همین تیتانیوم گرید 5 اومده استفاده کرده توی بدنه سری 16 و ما یه بدنه خیلی خوبی داریم. به نسبت S24 امتیاز رو میگیره. چرا؟ چون اونور تیتانیوم داریم اما گرید 2. دقیقاً. حالا که رو بحث بدنش هستیم، گواهیایی که دارن هم جفت IP68، یعنی از لحاظ محافظت از آب و ضد آب بودن و اینا بازم امتیازاشون برابره و نمیتونیم بگیم که این برتره یا اون ضعیف‌تره. وقتی که ما از گوشی استفاده میکنیم، این که بتونیم طولانی مدت ازش استفاده بکنیم خیلی پوینت مثبتیه که اینجا ما توی آیفون اینو شاهد هستیم به خاطر وزن 227 گرمی که داره و ضخامت خیلی کم و کوچیکی که داره و 8.3 میلیمتره. این استفاده رو بهمون دیگه توی طولانی مدت میده و دستمون آنچنان اذیت نمیشه. البته این گرید بالای تیتانیومش هم میتونه توی بهبود وزنش کمک بکنه. دقیقاً. از اون طرف هم سامسونگ وزنش یه مقدار بیشتره و 232 گرمه، ولی خب ضخامت که داره 3 میلیمتر بیشتره و اینجا ما 8.6 میلیمتر ضخامت داریم که امتیاز این و کامل میرسه به اپل. چندن بچه‌ها؟ شما تو کامنت ها واسمون بگین. و اما برسیم به بخش جذاب پرفورمنس یا عملکرد این گوشی ها. اینور ما یه A18 پرو داریم
که اومده تو سر اینتل هم زده و با یکی از سی پی یو های نسل 14ش فکر میکنم اصلا زده تو سرش دیگه. خیلی قوی تر بوده توی عمل کرد و پردازنده گرافیکی هم که استفاده کرده مال خود اپل که از نوع 6 هسته‌ای به اصطلاح اپل جی پی یو 6 کور بهش میگن که استفاده کرده و ریتش هم بخوام بهتون بگم 4.4 گیگاهرتزه که اینور کامل باز سی پی یو اس 24 اولترا رو میزنه. چرا؟ دقیقاً چون این درسته سی پی یو اسنپ دراگون 8 نسل 3 داره و 4 نانومتری و جدیدترین سی پی یو اسنپ دراگونه، ولی ما اینجا ریت سی پی یو که داره 3.39 گیگاهرتز و خب قطعاً این میتونه توی یه سری برنامه‌های قوی مشکل ساز باشه و قشنگ خودشون نشون بده، اونم خیلی قوی که یه مدتی استفاده بکنی گوشی داغ بکنه، نه اینکه همون اول کار استفاده بکنی. و از اون طرف هم پردازنده گرافیکی که داره خوبه، در حد همون پرچمداری واقعاً خوب و بی‌نظیره و آدرنو 750. ولی اینجا ما امتیاز رو میدیم به اپل 16 آیفون 16 پرو مک. یه 2 تا 4 تا بکنیم، یه اونجا 3 تا اونجا 4 تا اینجا، الان اگه 4 اشتباه کنم یا 5 4 یا 6 4. 6 4 آره چی دیگه باقیشو بررسی کنیم برای چی؟ 6 4 فعلا اپل جلوه. سیستم عاملایی که این گوشی‌ها باشون عرضه شد، توی آیفون ما iOS 18 رو داشتیم و توی S24 اولترا اندروید 14 که خب جدیدن 15 هم بیاد خب قطعا ساپورت میکنه، ولی خب میگم سال ارزا مهمه و اگر بخوای درست و حسابی این گوشی‌ها رو مقایسه بکنی سامسونگ و اپل رو، باید صبر کنی S25 اولترا بیاد. آره دیگه، هر کدومشون با توجه به سالی که داشتن آخرین نسخه سیستم عاملشون بوده که روشون اجرا شده و عرضه شدن توی بازار. بزن بریم سراغ رمشون. اینور ما یه رم 8 گیگابایتی رو داریم، ولی خب حافظه هایی که داشته از 256 تا 1 ترابایت بوده. توی S24 اولترا چطور؟ این طرف رم 12 ما داریم که خب به خاطر همین 4 گیگ میشه امتیاز رو داد حداقل توی رم به سامسونگ، و از اون طرف هم دقیقاً مثل اپل 256 512 و 1 ترا، و من شنیدم که قراره 2 ترا هم اضافه بکنه. به به. اپل برای آیفون های سری 17 و دیگه خب دیگه اصلا هاردار رو باید بندازیم دور. احتمالش هست سامسونگ امسال برای S25 همچین کاریو بکنه. فکر نمی‌کنم. معلوم نیست، هیچی معلوم نیست. و اما میرسیم به بخش جذاب دوربینی که همیشه خیلیا توی مقایسه هاشون اول میگن آقا دوربین آیفون بهتره، دوربین سامسونگ بهتره و خیلیا تعصبی قضاوت میکنن. امروز ما میخوایم به بچه‌ها بگیم که واقعا کدومشون بهتره. توی آیفون ما 3 تا لنز داریم، یه 48 مین داریم، یه 48 اولترا واید داریم و یه 12 مگاپیکسلی تلفوتو داریم که تا 5 برابر زوم اپتیکال بهمون میده. از اون ور توی S24 ما 4 تا لنز داریم. یه لنز 200 مگاپیکسلی که خیلی جالبه، 2 تا لنز تله داره و یه دونه 50 مگاپیکسلی و یه دونه 10 مگاپیکسلی. از اون طرف هم لنز اولترا واید 12 مگاپیکسلی. حالا این که اینجا مشخص میشه که آقا اپتیکال چیه و دیجیتالی چیه، یه جوری بخوام براتون توضیح بدم که واضح باشه. ببینید وقتی خودش زده اینجا 5 برابر اپتیکال، یعنی خود لنزه براتون میتونه تا 5 برابر تصویر رو زومتر بکنه و افت کیفیت تصویر ما خیلی کمتر داریم. ولی خب از اون طرف توی سامسونگ یه 5 تا داره، یه 3 تا داره، خب با یه لنز 50 و یه لنز 10 تا 8 برابر میتونه زوم بکنه و افت کیفیت کمی داشته باشه. ولی اگر دقت کرده باشین تا 100 برابر و 200 برابر هم زوم میکنه، شما افت کیفیت خیلی زیادی داری و این به صورت یه جورایی بخوام بهتون بگم دیجیتالی و با هوش مصنوعی و نمیدونم افکت و اینجور چیزایی که در میاره، وگرنه جفت لنزا واقعا لنزای بی‌نظیری ان. ولی از اون طرف فیلم برداری یه 8K ما داریم ساپورت میکنه سامسونگ و از اون طرف اپل 4K ساپورت میکنه و فرمای مختلفی هم برای فیلم برداری دارن. ولی خب اینجا لرزشگیره خیلی مهمه و من جدیداً مقایسه 16 با 15 رو که دیدم، با 15 که خیلی لرزشگیر فوق‌العاده‌ای داشت، یه جورایی بخوام بگم یک کمی اگه دقت می‌کردی توی سری 15 لرزش بود، ولی سری 16 همون یه ذره هم لرزش نبود و یه جورایی تصویرها با کیفیت تر بودن. و این اعداد و ارقامی که الان اینجا هست بستگی به این داره که شما بتونی استفاده بکنی یا نه. اگه مثل مایی خیلی ساده عکاسی میکنی، خیلی ساده فیلم برداری میکنی، با آیفون خیلی راحت تری،
چون تصاویر زنده تری بهت میده و اگرم باز ادیتور باشی یا هر چیز دیگه ای میفهمی که تصویر خام چقدر خوبه، که تصویری که الکی روش ادیت انجام نشده و روی کاغذ شاید سامسونگ ببره و خیلی ها بگن که سامسونگ بهتره فلان بیسار، ولی واقعا از همون اول و ازل این مچ کردن نمیدونم لنز و سی پی یو و رم و حافظه و اینا با هم خیلی مهمه و فرمت های خود عکس و فیلم اپل هم فرق میکنه و اینجاست که مشخص میشه آقا دوربین فقط به مگاپیکسل نیست. توی لنز سلفی این دوتا گوشی واقعا با هم برابرن. جفت 4K فیلم برداری میکنن و تا 60 فریم و جفت هم لنزاشون 12. نکته ای که میمونه بحث باتریه که اینور ما داخل آیفون همیشه اعداد ارقام عجیبی داریم واسه ظرفیت باتری که امسال هم باز همینطور بوده. فکر میکنم 4676 بوده میلی آمپرش، اما سرعت شارژ 40 واتی داشتیم. آره، سرعت شارژ 40 واتی با پورت تایپ C از نوع 3 و 2 بوده ورژنش که خوبه دیگه. حالا با آیفون زده باید ببینیم. آره دیگه باید توی دراز مدت ببینیم باتریاش چجوریه، چون همین دیروز عرضه شد و خیلیا خریدن. و از اون طرف هم سامسونگ با 45 واتی که گذاشته با باتری 5000 نیازتو برطرف میکنه و راحت توی اگر اشتباه نکنم نیم ساعت این باتری شارژ میشه و شما با خیال راحت استفاده میکنی. و یه نکته میمونه برای وایرلس شارژ کردن که آیفون ها 15 بودن ولی سری 16 که اومد 25 وات وایرلس ساپورت میکنه، ولی S24 اولترا هنوز با 15 وات عقبه و بازم امتیاز شما به اپل میدیم. آره ببینید آقا چند شد دیگه. اگرم نمیدونی دقیق چند شده بزن دوره از اول ببین، خودت متوجه بشی وقتی یکی میگه آیفون بهتره یا سامسونگ بهتره بتونی حرفی برای گفتن داشته باشی، بگی نه این اینجوریه به اون دلیل به این دلیل. امیدوارم از این ویدیو خفن خوشتون اومده باشه. ان با حمایت های بی‌نظیر شما ما بتونیم جفت این گوشی‌ها رو اینجا داشته باشیم که دیگه به صورت زنده شما شاهد این باشید که چقدر واقعا حرفایی که ما زدیم درسته یا اشتباه. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. کامنت یادتون نره حتما برام بذارید. سامسونگ بازی، اپل بازی، اندروید، آی او اس کدومش فرقی نمیکنه اصلا برام بنویس. همین که میگی فرقی هم نمیکنه برام بنویس. حتما چنل رو سابسکرایب داشته باشین، این ویدیو رو هم لایک بکنید. خیلی دوستتون داریم. تا ویدیوی بعدی زنگوله یادتون نره، عاشقتونیم. خدا نگهدار.